بسم الله الرحمن الرحيم. انا لله و انا الیه راجعون. استقلال ما را فروختند، عزت ما پایکوب شد، عظمت ایران از بین رفت. وقتی اطلاع پیدا میکنه که چه بلایی دارن سر ملت میارن، چطور دارن ملت رو تحقیر میکنن، ساکت نمیمانه. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. بلافاصله امام رو دستگیر کردن، او را در نیمه شبی از خانه ربودند و در غربت کامل او را از ایران تبعید کردند. 15 سال بعد فرزندان امام، جوانان انقلابی دانشجو، آمریکا را از ایران تبعید کردند. سیلی رو خورده بودیم، متقابلا سیلی زدیم. اون روزی که لانه جاسوسی تسخیر شد، دولت آمریکا آبرو و اعتبار و هیمنش چندین برابر امروز بود. جوان دانشجوی ما با شجاعت رفت داخل سفارتخانه، او سفارتخانه رو تسخیر کرد، قدرت آمریکا رو در دنیا متزلزل کرد. در چشم ملت‌ها آمریکا با اون هیمنه و با اون عظمت ناگهان فروکش کرد. کار به جایی رسید که رئیس جمهور آمریکا برای نجات این گروه گروگان‌ها دست به حمله نظامی به ایران زد. جاسوسانشون رو در اینجا بسیج کردن، مقدمات فراوانی فراهم کردن، آدم دیدن، جا دیدن، با هلیکوپتر و هواپیما حمله کردن، آمدن که تبس پیاده بشون، از اونجا بیان و به خیال خودشون گروگان‌ها رو خلاص کنند و ببرن. اون ماجرای محبوب تبس اتفاق افتاد. خدای متعال آبروی اینها رو برد، هواپیماهاشون آتش گرفت، هلیکوپترهاشون آتش گرفت، مجبور شدن از همون تبس برگشتند و رفتن. امروز آمریکا قدرتش، هیمنه‌اش، ابهت ابرقدرتیش در چشم ملت‌ها ریخته و ملت‌ها بیدار شدن. تنزل علیهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا. مبارزه حق که با سردمداری ملت ایران با پرچم اسلام آغاز شده است، با باطل، با طاغوت‌ها، با فرعون‌ها و با فرعون استکبار، این مبارزه ادامه پیدا خواهد کرد تا سرنگونی استکبار.